دوستان عزیز سلام. در حال حاضر در این قسمت‌هایی از ویدیوی تبلیغاتی که من و یکی از دوستانم امیر تورنتو برای مجموعه هتل‌های کاریزما در کنکون مکزیک ساختیم رو مشاهده می‌کنید. در ادامه ویدیو این هفته میتونید قسمت‌هایی از پشت صحنه این تیزر و همینطور فوتوشوتی که با یکی از مدل‌های مکزیکی به اسم گرتسا داشتیم رو هم تماشا کنید. با من همراه باشید. That's a little bit better, that one. Okay. The fire. Cheers. Thank you. It's a pleasure. Cheers. Vamos a bailar. Este es un convento donde siempre bailarás toda la noche. Ahí. Este es un lugar ambiente donde todo es diferente, donde siempre alegremente bailarás toda la noche. Ahí. Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? خب اینجا هوا خیلی شرجیه، منم موام همه فرفری شده دیگه. اصلا کلا سبک موام عوض شد. هر کاریش هم میکنم درست نمیشه. بریم ناهار رو بخوریم. بعد از یه روز پرکار پروژه عظیمی داشتیم برای این ریزورت که کامرشیال توپ داریم براشون میسازیم. خیلی متفاوت. Oye, ¿cómo va mi ritmo? Here we go, sir. My friend, one mojito.
دوستان عزیز، امروز روز پنجشنبه است و فردا روز آخره و برمیگردیم به سمت تورنتو. امروز قرار بود بریم یه جزیره به نام کانکون که جای دیدنیه، ولی متاسفانه دیروز چون خیلی کار کردیم برای این پروژه کامرشیالی که برای مجموعه هتل و ریزورت داریم میسازیم خیلی خسته بودیم و صبح نتونستیم بیدار شیم چون باید صبح زود حرکت میکردیم. اینی که امروز موندنی شدیم داخل ریزورت، ولی خب یه موقعیتی پیش اومد که حداقل یه استراحتی هم خودمون بکنیم. حالا الان اومدم کنار ساحل، جای همگی خالی، دارم آفتاب میگیرم و هوا هم بسیار عالیه. هوا الان تقریبا 28 درجه بوده. Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. امروز جمعه است، 20 اپریل. الان میریم به سمت فرانت دسک ریزورت که چک اوت بکنیم و بعد ترانسپورتیشن میاد دنبالمون آواره به سمت فرودگاه بره که دیگه مسافرت کاری تموم شد. داریم برمیگردیم به سمت تورنتو. خب از گیت رد شدیم، اومدیم داخل سالن فرودگاه. باز هم تأخیر داریم. پروازمون قرار استش که ساعت به جای 10 دقیقه واسه قرار ساعت 4 بپره، ولی حالا اگر باز به موقع بپره یعنی بازم 4 هم واقعی باشه. Sip me up like lemonade, we both know it's bittersweet. This sorrowness will bite your tongue, no one is forever young. No. Listen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. I know the sun is getting warmer, but when we soar away among the clouds, the sky is just a border. ساعت 9:30 شب رسیدیم فرودگاه پیرسون تورنتو و 1 ساعت و نیم تأخیر. من برای این 5 روزی که نبودم سگم رو گذاشته بودم پیش یه خانومی که نگهداری بکنه ازش و قرار بود که خب مثلا ساعت 9:30 شب برم امشب و سگم رو بگیرم ازش. فردا همون بنده خدا مسافره، حالا دیر شده و باید زودتر خودم رو برسونم که سگ رو بگیرم ازش که فردا به مسافرتش برسه. ممنون از اینکه ویدیوی من رو تماشا میکنید و من رو در شبکه‌های اجتماعی ساپورت میکنید. حتما یادتون نره اگر روی فیسبوک، روی اینستاگرام، روی تلگرام و یا روی یوتیوب ویدیوهای من رو نگاه میکنید حتما سابسکرایب بشید. فیدبک به من بدید اگر از ویدیوها خوشتون میاد یا اینکه جایش رو دوست ندارید حتما فیدبک به من بدید که من بدونم که شما چی فکر میکنید در مورد ویدیوهای من. شب و روزگار بر شما خوش. بدرود.